با درود به هموطنان و درود به مجاهدان آزادی در اشرف 3 که الان با ما حضور دارن. هموطنان، مجاهدان آزادی در اشرف 3، قانونگذاران محترم، حقوقدانان، متخصصان ارجمند حقوق بشر، دوستان گرامی و یاران مقاومت در همه جا، همراه با تظاهرات پرشور شما در برلین که نه بزرگ مردم ایران به سیرک انتخابات رژیم آخوندی رو منعکس کرد، همراه با پراتیک‌های گسترده شورشگران در داخل ایران و حضور فعال و گسترده شخصیت‌ها از بسیاری از کشورها که جیغ رژیم آخوندی رو در آورده، وارد 3مین روز از گردهمایی ایران آزاد میشیم. درودهای خودم رو به شهیدان و رزمندگان حقوق بشر برای ایران تقدیم میکنم، اونهایی که هستی خودشون رو نثار میکنند و در نظام سرکوب و بی‌عدالتی سهم و سرنوشتشون تخت‌های شکنجه، سلول انفرادی و حلقه‌های داره. اونها که از همه حقوق خودشون چشم پوشیدند تا بتوانند حقوق مردمشون رو به دست بیارن و اونهایی که مانند شما به رغم همه فشارها و برچسب‌ها و تهدیدها به دفاع از اونها و همه سرکوب شدگان برمیخیزید. درود بر همه. کلمات درخشان کاظم رجوی، شهید بزرگ حقوق بشر رو از یاد نمیبریم که گفت ما تاریخ حقوق بشر رو با خون خود می‌نویسیم. دوستان عزیز، سرکوب و اختناق در ایران در بسیاری جهات رکورددار در جهان معاصر، از جمله اسارت و شکنجه حداقل 500,000 نفر، اعدام بیش از 100,000 زندانی سیاسی و شمار بالای اعدام‌های سالانه، به اندازه که در سال گذشته 3/4 از اعدام‌های ثبت شده در جهان در ایران صورت گرفته. نبودن هر گونه حسابرسی بین المللی درباره این جنایت‌ها دست آخوندها رو در خونریزی بی‌محابا در 4 دهه گذشته باز کرده. بله، این است داستان خونین قتل عام مردم کردستان، اعدام‌های دهه 60، قتل عام سال 67، کشتار قیام کنندگان در سالهای 88، 96، 98 و 1401 و سلسله‌ای از عملیات تروریستی و گروگانگیری اتباع خارجی.
در حقیقت نقض حقوق بشر در ایران از ابتدا تا امروز هیچگاه محدود به برخی تصمیم‌ها و احکام و قوانین رژیم نبوده، بلکه ماهیت اون عبارت است از سرکوب سیستماتیک علیه تمام جامعه در تمام زمانها، در تمام پهنه‌ها از طرف تمامیت رژیم. این واقعیت رژیم دیکتاتوری دینیه. سرکوب و کنترل یک روند دائمیه که در کار مدرسه ها، دانشگاه ها، واحدهای تولیدی و اداری، شبکه اینترنت و فضای شهر و روستا حک و عجین شده. مطابق گزارش های رسمی دستگیری های روزانه هر سال 500,000 نفره، اما آمار واقعی حداقل 2 برابر اینه. در دانشگاه ها چند نهاد شامل بسیج، کمیته انضباطی، حراست و نمایندگی ولی فقیه هستند که کنترل دانشجویان و همچنین تعلیق و اخراج یا دستگیری اونها رو انجام میدن. در کارخانه ها از همه طرف کارگران رو محاصره کردند، از جمله وزارت بدنام اطلاعات با اداره حراست، سپاه با نیروی بسیج، دولت با شورای اسلامی کار و هسته‌های گزینش و ادارات بازرسی و نیروی انتظامی با یگانه‌های ویژه. در واقع سرکوب به طور کامل با اشتغال و کسب و کار آمیخته است. ملیت‌های ستمزده به خصوص هموطنان بلوچ، کرد و عرب به طور مضاعف سرکوب میشن. پیروان سایر مذاهب رو زندانی میکنند و مکانهای عبادت اونها رو میبندند و محرومانی که به حاشیه شهرها پناه بردند سرپناه اونها رو پی در پی تخریب میکنند. اما سرکوب نهادینه زنان و تعرض وحشیانه به اونها و برقراری یک استبداد دینی در واقع هم تاریخچه و هم سیمای واقعی رژیم آخوندیه. 12 وزارتخانه و 20 نهاد امنیتی و سیاسی دستن در کار سرکوب زنان و تحمیل حجاب اجباری هستند. هیئت مستقل بین المللی حقیقتیا اعلام کرد که سرکوب مردم در اعتراضات 1401 و تبعیض فراگیر و نهادینه علیه زنان و دختران در بسیاری از موارد جنایت علیه بشریت. هدف ایجاد رعب و اختناق. هدف مقابله با اعتراض و مقاومت زن ایرانیه که البته در مقابلش شکست خوردند و تکرار میکنم سرانجام نظام ولایت فقیه با پیشتازی زنان مجاهد و مبارز و شورشگران سرنگون خواهد شد. قانون مجازات‌های جزایی تو این رژیم سند جامع قوانین نقض حقوق بشر. عنوانهای این مجازات‌ها گوش کنید: سنگسار، به صلیب کشیدن، از کوه پرت کردن، دست و پا قطع کردن و چشم درآوردن، مجازات اعدام برای 10 جرم و مجازات شلاق برای 10 جرم دیگه. همینطور قانون مطبوعات، قانون احزاب، قانون انتخابات، قانون صیانت از فضای مجازی، قانون عفاف و حجاب و
طرح سرکوبگرانه نور و 10 طرح ضد مردمی دیگه. بله، همه اینها ابزارهای رژیم در جنگ با مردم ایرانه که عزم سرنگونی استبداد دینی رو دارند و قطعاً مردم و مقاومت ایران این نظام سراپا جنایت رو سرنگون خواهند کرد. باید بگم که کثرت نهادهای رسمی سرکوب در ایران سرسام آوره. با این همه بسیاری مؤسسات دولتی و غیر دولتی هم بخشی از نظام سرکوب هستند، از رادیو، تلویزیون تا مساجدی که تحت کنترل بسیج هستند و یا بنگاه‌های به اصطلاح خیریه خامنه‌ای و مشخصاً قضایه این رژیم که دستگاه اختناق و کشتاره. دوستان گرامی، برای ما و مردم ما حقوق بشر، آزادی و انتخاب آزادانه از پرنسیپ‌های اساسیه. بعد از به قدرت رسیدن خمینی، مجاهدین به مدت 28 ماه شهادت 10 تن از یارانشون رو تحمل کردند و در مقابل اسارت هزاران نفر از هوادارانشون خویشتن‌داری نشون دادن تا بتونن هر چقدر که ممکنه به فعالیت سیاسی و مسالمت‌آمیز ادامه بدن. اما هیولای استبداد که از یک ذره حقوق بشر و یک نسیم آزادی احساس مرگ میکنه، همه چیز رو فرو بلعید. این بربریت حاکم جامعه مدنی رو به نابودی کشونده و امکان هر فعالیتی در این چارچوب رو از مردم ایران گرفته. تشکیل حزب سیاسی مخالف و هر گونه تشکل کارگری و کارمندی ممنوعه. از کانون وکلا و باشگاه‌های ورزشی همه تحت سلطه سپاه یا اطلاعات بدنام این رژیم هستند. تشکیل اتحادیه یا تشکل‌های مستقل از طرف معلمان جرم محسوب میشه. فیلم سازی به این شرط مجازه که وابسته به نهادهای رژیم باشه. فعالیت مدافعان محیط زیست سرکوب میشه. نتیجه این که از کارگران و معلمان تا خبرنگاران، هنرمندان، پزشکان، دانشجویان و ورزشکاران همگی در زندان بزرگ خامنه‌ای در اسارت هستند. برای همین است که چاره کار رو مردم ایران در سرنگونی این رژیم یافتند و قطعاً این رژیم جنایتکار را سرنگون می‌کنند. طرف‌هایی که این حق مشروع و عادلانه رو با برچسب خشونت طلبی هدف قرار میدند، خواسته یا ناخواسته، اولا اختناق وحشی حاکم رو از نظرها دور و یا کمبار میکنند و ثانیاً خواست مردم ایران برای سرنگونی این رژیم رو تخطئه میکنند. در قیام 1401 پاسداران رژیم وحشیانه دختران جوان و نوجوان رو مورد تعرض قرار دادند و با تیرهای ساچمه‌ای چشمهای تظاهر کنندگان رو نابینا کردند. اگرچه اونها با شجاعت میگفتند چه باک، ما در راه آزادی چشممون رو دادیم و هر فداکاری که لازم باشه برای آزادی
انجام خواهیم داد. ما به آخوندهای جنایتکار میگوییم این دستهایی که میشکنید، این چشمهایی که نابینا میکنید و این خونهایی که میریزید هرگز محو و فراموش نمیشود. این رنجها و خونها، این خاطره های تلخ اما سرخ و گرم از سربهداران و اعدام شدگان در این 4 دهه از حافظه تاریخ ایران و مردم ایران پاک نمی شود، بلکه سرچشمه قیامها و نسل‌های شورشگری است که رژیمتان را سرنگون خواهند کرد. راستی چه بیانی، چه توصیفی و چه کلامی میتواند فاجعه حقوق بشر سنگسار شده مردم ایران را بیان کند؟ الا اینکه بگوییم یک قتل عام مستمر در همه عرصه‌ها، قتل عام جامعه مدنی، قتل عام محیط زیست، قتل عام معیشت و تولید، قتل عام دانش و اخلاق و فرهنگ و کلمات و البته کلمه آزادی. نمونه جامع در این خصوص در قلب و ضمیر و عاطفه ایرانیان که ازش بسیار رنج میکشند و همواره حاضر قتل عام 30,000 زندانی سیاسی که 90% اونها از مجاهدین بودند، اونها که به فهرست تمامی نامهاشون هنوز نتونستیم دست پیدا کنیم و نتوانستیم نشانی از مزارهای اون قهرمان‌ها رو به طور کامل داشته باشیم. درود بر همه اونها. در نمایش انتخابات ریاست جمهوری رژیم یکی از کاندیداها که از جلادان قتل عام و عضو هیئت مرگ در تهران بود، همین چند روز پیش اعتراف کرد که در قتل عام سال 67 30 هیئت مرگ وجود داشت و هر هیئت شامل 3 الی 5 نفر بود. این اعتراف روشنی به گستردگی فاجعه کشتاره. اگرچه 5 سال قبل از این مقاومت ایران در کتاب جنایت علیه بشریت برای نخستین بار اسامی اعضای 35 هیئت مرگ رو افشا کرده بود. همچنین برخلاف ادعای همدستان رژیم که اعدام رو کار عکس‌العملی خمینی در قبال فروغ جاویدان معرفی می‌کنند، پور محمدی گفت که این قتل عام پروژه جمهوری اسلامی بوده و به دنبالش اضافه کرد که ما از زندانی میخواستیم که فقط بگو اگه الان مسعود رجوی در تهران بود و درهای زندان رو باز میکرد، آیا تو در کنار او علیه ما میجنگیدی؟ و اون میگفت آری میجنگیدم و با همین کلمه اعدام میشد. گزارشگر ملل متحد ویژه حقوق بشر در یک گزارش جدید قتل عام سال 67 و اعدام زندانیان سیاسی در دهه 60 رو جنایت علیه بشریت و جنایت جنگی و حتی نسل کشی اعلام کرد. این گزارش
گام ضروری و شایسته‌ای که ملل متحد در همون سال 67 متاسفانه از اون فروگذار کرد. در حالی که در اون زمان، یعنی در اون برهه هولناک که فقط 3 هفته از شروع قتل عام گذشته بود و در حالی که کشتار هنوز در زندانها ادامه داشت، مسعود در 4 شهریور سال 1367 در تلگرامی به دبیرکل وقت ملل متحد برای نخستین بار از حکم خمینی که به خط خودش دستور اعدام زندانیان سیاسی مجاهد خلق رو صادر کرده بود پرده برداشت. و حالا 36 سال بعد داستان همچنان ادامه داره و رژیم به محاکمه غیابی مسعود و بیش از 100 تن از یاران اون در شورای ملی مقاومت و سازمان مجاهدین خلق ایران رو آورده و تا به حال 14 جلسه اون رو با نمایش‌های بسیار مبتذل و شاهدانی از دستگاه شکنجه و کشتار رژیم، شاهدانی مانند دختر لاجوردی یعنی جلاد اوین، برگزار کرده که همگی اونها البته اعدام و مسله کردن مجاهدین رو همین حالا طلب می‌کنند. دوستان ارجمند، نه قساوت‌های این رژیم، نه درد و رنج مردم ما هیچ کدوم قابل شمردن نیست. با این همه ایران امروز با این سرکوب‌ها شناخته نمی‌شود، بلکه با مقاومت جوشان و اعتراض‌های دلیرانه مردم ما شناخته می‌شود. درجه از دشمنی با انسانیت واکنش رژیم به یک قدرت شورشی توفنده است که در سالهای اخیر بارها به صورت قیام‌های بزرگ جاری شده. این مقاومتی است خروشان که در زندان‌های رژیم آخوندی همچنان جریان دارد. زندانیان سیاسی و مجاهد در زندان‌های ایران در نامه‌ای به گردهمایی ایران آزاد نوشته‌اند: ما ادامه دهندگان 30,000 گل سرخ قتل عام شده و سر موضع در تابستان سال 67 هستیم، ولی ما عهد کرده ایم که هرگز تسلیم نشویم. هرگز. آنها تأکید کردند در مقابل این رژیم هیچ راهی جز نبرد و مقاومت وجود ندارد. برای آزادی باید جنگید و باید قیمت آن را داد. درود بر این زندانیان سیاسی در سراسر ایران. در تلاش برای ایجاد رعب و ترس بر جامعه هستند، اما بیشترین ترس بر اردوی خودشون حاکمه. مطابق ارزیابی شورای ملی مقاومت ایران از قیام سال 96 به بعد مردم ما سالانه بیش از 6500 حرکت اعتراضی انجام دادند. معنای این مقاومت جوشان این است که آخوندها اگر فقط یک روز از سرکوب دست بردارند سرنگون خواهند شد. آنچه مسلم است این است که سرکوب و استبداد خشن آخوندها به طور قطع مغلوب جنبش و مقاومت
و قیام سازمانی یافته و ارتش بزرگ آزادی مردم ایران خواهد شد. این اراده مقاومت آمیخته است با تعهدی محکم برای ساختن یک جامعه متفاوت. مقاومتی که 4 دهه است. هدف اصلی دار و تیرباران و شکنجه است، اما پرچم لغو حکم اعدام را برافراشته است و ایران را از زنجیر و نظام شکنجه و اعدام رها می‌کند و به یک جمهوری بر اساس آزادی و دموکراسی و برابری و حقوق بشر دگرگون می‌کند. اجازه بدهید در اینجا از طرف مردم و مقاومت ایران خطاب به ملل متحد و کشورهای عضو تأکید کنم. 1. به مصونیت جانیان حاکم بر ایران پایان دهید. خامنه‌ای، رئیس جمهور جدید، رئیس قضاییه و سرکردگان سپاه بزرگترین مرتکبان جنایت علیه بشریت و نسل‌کشی در تاریخ معاصرند که باید آنها را در یک دادگاه بین المللی در برابر عدالت قرار بدهید. 2. عوامل و مزدوران این رژیم را از کشورهایتان اخراج کنید. 3. مشروعیت مقاومت عادلانه مردم ایران برای آزادی و مبارزه جوانان و کانونهای شورشی را برای سرنگونی این رژیم به رسمیت بشناسید. 4. مماشات با رژیم آخوندها و قربانی کردن حقوق بشر و مقاومت ایران را بس کنید و بیش از این به هیولای سرکوب و جنگ افروزی میدان ندهید. ادامه روابط با این رژیم را به توقف اعدام و شکنجه در ایران مشروط کنید. بی تردید مردم ایران و پیشتازان آنها استبداد دینی را سرنگون می کنند و آزادی و دموکراسی در ایران و صلح و امنیت و آرامش در منطقه و جهان برقرار می شود. آن روز نزدیک است و به دست شما امکان پذیر است. از همه شما متشکرم.